سلام به همگی، امیدوارم حالتون خوب باشه. من میاد هستم و توی این قسمت از بازی تاک میخوایم با هم سومین قسمت از سری بازی‌های شادو وریور که به تازگی منتشر شده رو بررسی کنیم. شادو وریور 3 یه بازی شوتر اول شخص تو سبک بکشه که توسط استودیوی لهستانی فلاینگ وایلد هاک ساخته شده و تو 1 مارس امسال هم عرضه شد. وقتی بازی تو سال 2020 معرفی شد، سازنده‌های بازی قول دادن که بازی از هر نظر از 2 قسمت قبلی بهتر شده و آپگریدها و تغییرات اساسی توی بازی ایجاد شده. حالا میخوایم ببینیم که این استودیوی لهستانی چقدر توی انجام این کار موفق بوده. با من در ادامه بررسی بازی همراه باشید. بازی از همون اول به ما میگه که نمیخواد خودشو جدی بگیره و با طرز روایت داستان، جوکا و دیالوگای آبکی و همچنین کاراکترهای عجیب غریبش این موضوع رو به ما میفهمونه. داستان بازی در مورد یه اشتباه 5000 متریه که از خواب بیدار شده و سعی داره دنیا رو نابود کنه. ما هم کنترل شخصی به اسم لووانگ رو بر عهده داریم که یه موضوع رو مجرم سابقه داره و میخواد با شکست دادن اژدها به یه ابرقهرمان تبدیل بشه. داستان بازی خیلی عجیبه و شیوه روایتش هم از اون عجیب‌تر. سازنده اصلا روی داستان خوب کار نکردن و تمام تمرکز خودشون رو روی گیم پلی گذاشتن و سعی میکنن با شوخی‌ها و جوک‌های مختلف داستان بازی رو جذاب‌تر کنن. شخصیت پردازی کاراکترهای بازی که همشون هم نقش مهمی تو روند بازی دارن به احمقانه ترین شکل ممکن صورت گرفته و بازی بازم سعی کرده با شوخی و خنده از این بخشم بگذره. و اما گیم پلی بازی، جایی که هم از نقاط قوت بازی محسوب میشه و هم از نقاط ضعفش. شادو وریور حتی در سخت‌ترین درجه سختی هم هیچ چالش خاصی نداره و به شدت آسونه. شما در طول روند بازی میفهمید که بازی به غیر از کشتن هیچ هدف دیگه ای نداره. سازنده‌ها سعی کردن با یه گیم پلی سریع و خشن و پر از خون و خونریزی و دادن روش‌های مختلف و سلاح‌های گوناگون به پلیر و استفاده از کاتانا برای به خاک و خون کشیدن دشمن‌ها تجربه فانی رو ارائه بدن که تا حدود زیادی هم موفق بودن. محیط‌های مبارزه بازی در اکثر موارد فضای زیادی برای مبارزه دارن و به راحتی میتونید از این ور به اون ور برید و دشمنا رو نابود کنید. ولی بعضی از مواقع هم پیش میاد که به علت شلوغی بیش از حد محیط و تجمع دشمنا جلوی شما قادر به تکون خوردن نیستید و حتی نمیفهمید دارید چیکار میکنید. سیستم راه رفتن روی دیوارا، آویزون شدن از حلقه‌ها و تاب خوردن باهاشون به بدترین شکل ممکن کار شده و پر از باگ‌های مختلفه و ممکنه اعصابتون رو خورد کنه. واقعا به حدی بده که من مجبور شدم بارها یه مرحله رو از اول برم فقط به خاطر اینکه کاراکتر بعضی از دیوارا یا حلقه‌ها رو نمیگیره. این بخش نیاز به یه آپدیت اساسی داره. همچنین بازی دچار باگایی میشه که باعث میشه درهای مکانهای مختلف باز نشه یا نذاره از اون قسمت عبور کنید. در این صورت هم یا باید بازی رو ریست کنید یا مثل من شانس بیارید و از گلیچ‌های مختلف برای رد شدن مرحله استفاده کنید. در بخشی هم بازی دچار مشکل شد و خود به خود سیوای بازی رو پاک کرد و من مجبور شدم که دوباره از اول بازی رو شروع کنم. با جستجو توی اینترنت هم متوجه شدم که این مشکل برای افراد دیگه هم پیش اومده و امیدوارم که استودیو هر چه زودتر یه فکری به حالش بکنه. بازی از نظر اجرا روی کنسول‌های نسل 8 تجربه خیلی خوبی رو به نمایش نمیذاره. در طول بازی بارها شاهد افت فریم و گیر کردن بازی چه در طول مراحل و چه توی کاتسینا بودم. اما از طرفی هم بازی برای کنسول‌های نسل 9 و PC خوب بهینه شده و خیلی از این مشکلات براش وجود نداره. بازی دارای یه سیستم ارتقا هم برای اسلحه ها و هم برای کاراکتره که به نظرم به شدت به جذابتر شدن بازی کمک کرده. استفاده از ابیلیتی های جدید برای کشتن دشمنا به سرگرم کنندگی هرچه بیشتر بازی کمک کرده. با توجه به اینکه تعداد باس فایت ها هم خیلی کمه و کشتن دوباره یه سری از دشمنا باعث میشه که بازی حوصله سربر نشه و پلیر رو تا آخر با خودش نگه داره. برای ارتقا هم به یه سری گوی نیاز دارید که یا باید اونا رو پیدا کنید و یا با انجام یه سری از چالش ها به دستشون بیارید. از جمله مشکلات یا بهتر اینجوری بگم تصمیم‌های اشتباه بازی عدم وجود نیو گیم پلاس یا چپتر سلکته که به تجربه بازی ضربه زده. با توجه به گیم پلی کوتاه 6 تا 8 ساعته ممکنه تو دور اول نتونید شخصیتتون رو کامل آپگرید کنید یا بخواید از ابیلیتی هایی که بعداً به دست میارید توی چپترهای قبلی استفاده کنید.
ولی بازی این اجازه رو بهتون نمیده و با پایان هر دور اگه بخواید دوباره بازی رو انجام بدید باید از گزینه نیو گیم استفاده کنید. تمام آپگریدها و چالش‌هایی که انجام داده بودید از اول شروع میشه که واقعا احمقانه است، مخصوصا در خصوص این بازی. گرافیک بصری بازی تنها جاییه که میشه گفت سازنده‌ها اشتباهی داخلش نداشتن. طراحی محیط‌ها به خوبی انجام شده و حس و حال بازی رو به خوبی منتقل میکنن. طراحی دشمن‌ها و باس فایت‌ها هم خوبه و دشمن‌ها و باس‌ها شکل شمال عجیب و جالبی دارن. گرافیک فنی هم قابل قبوله و ترکوندن چیزهای مختلف مثل ترکوندن استخون دشمن‌ها و محیط بازی حس و حال خوبی بهتون میده. بخش صدای بازی هم خیلی خوب کار شده و مرهمی بر مشکلات بازیه. موسیقی با حال و هوای هر مرحله به خوبی تغییر میکنه و چه در حال مبارزه باشید و چه در حال سر خوردن از صخره‌ها، موسیقی بازی براتون کم نمیذاره. اما صداگذاری بازی هم ایراداتی داره. برای خود من بارها پیش اومده که در حین کاتسینا صدا کرش کرده. ولی اگه این مشکل رو نادیده بگیریم، بخش صدا هم خوب و قابل قبوله. بریم سراغ جمع‌بندی و امتیازهای بازی. بازی از نظر داستانی حرفی برای گفتن نداره. داستان خوب نوشته نشده و شخصیت پردازی هم خوب نیست. برای همین من نمره 5 رو برای بخش داستانی در نظر گرفتم. گرافیک بازی تنها جاییه که نمیشه بهش ایراد زیادی گرفت. به این بخش نمره 8 رو میدم. صداگذاری و موسیقی هم خوب و قابل قبوله، ولی با وجود کرش‌ها و مشکلاتی که داره باعث شدن که من نمره 8 رو به بخش صدا بدم. گیم پلی بازی در حین مبارزات به شدت سرگرم کننده است، ولی مشکلاتی مثل افت فریم، فریز شدن، کرش کردن و بقیه چیزا این قسمت که باید نقطه قوت بازی می بود رو دچار مشکل کرده. من به این بخش نمره 6 رو میدم. نمره نهایی بازی هم 6.5. سوال اینجاست که آیا بازی ارزش تجربه کردن رو داره یا نه؟ به نظر من اگه کنسول نسل 8 دارید در حال حاضر با توجه به مشکلات موجود ارزش بازی کردن رو نداره و باید یه مدتی صبر کنید تا با انتشار آپدیت ها مشکلات بازی هم حل بشه. اما اگه کنسول نسل 9 یا پی سی دارید ارزش یک بار بازی کردن رو داره. اگرم تو آینده چپتر سلکت یا نیو گیم پلاس هم به بازی اضافه بشه ارزش تکرار بازی رو بالا میبره. قیمت بازی $50 و روی تمام پلتفرم‌ها هم قابل خریده که با توجه به مدت زمان کم بازی قیمت بالایی محسوب میشه. اینم بگم بازی از روز عرضه به مدت 4 ماه روی سرویس اشتراکی پلی استیشن ناو قرار داره و با داشتنش میتونید به بازی دسترسی پیدا کنید. در کل استوری فلاینگ وایلد هاگ توی ساخت این بازی به خوبی عمل نکرده و باید ببینیم که تو آینده با انتشار آپدیت‌های مختلف میتونه مشکلات بازی رو رفع کنه یا نه. بازی روی کنسول پلی استیشن 4 اجرا شده و نقل بررسی‌های این ویدیو هم مربوط به این نسخه از بازیه. ممنون که تا پایان ویدیو همراه من بودید. اگه از ویدیو خوشتون اومد لایک کنید و نظرتون رو دربارش کامنت کنید. اگرم بازی رو تجربه کردید نظرتون رو دربارش با همون به اشتراک بذارید. بازی تاک رو دنبال کنید و منتظر ویدیوهای بعدی باشید.